یکی مرد بود اندر آن روزگار، ز دشت سوارانی نیزه گذار. گرانمایه هم شاه و هم نیک مرد، ز ترس جهاندار با باد سرد. که مرداس نامی گرانمایه بود، به داد و دهیش برترین پایه بود. مرو را ز دوشیدنی چارپای، ز هر 1000 آمدندی به جای. بز و اشتر و میش را همچنین، به دوشندگان داده بود پاک دین. همان گاوی دوشا به فرمان بری، همان تازی اسپان همه گوهری. بشیر آن کسی را که بودی نیاز، بدان خواسته دست بردی فراز. پسر بود مران پاک دین را یکی، کش از مهر بهره نبود اندکی. جهانجوی را نام ضحاک بود، دلیر و سبکسار و ناپاک بود. کجا بیور اسپش همی خواندند، چنین نام بر پهلوی راندند. کجا بیور از پهلوانی شمار، بود در زبانی دری 10,000. از اسپان تازی به زرین ستام، ورا بود بیور که بردند نام. شب و روز بودی 2 بهره بزین، ز راه بزرگی نه از راه کین. چنان بود که ابلیس روز پگاه، بیامد بسان یکی نیکخواه. دلی مهتر از راه نیکی ببرد، جوان گوش گفتار او را سپرد. همانا خوش آمدش گفتار اوی، نبود آگاه از زشت کردار اوی. بدو داد هوش و دل و جان پاک، برآگند بر تارک خویش خاک. چو ابلیس دید که او دل به باد، برافکند از آن گشت بسیار شاد. فراوان سخن گفت زیبا و نغز، جوان را ز دانش تهی بود مغز. همی گفت دارم سخنها بسی، که آن را جز از من نداند کسی. جوان گفت برگوی و چندین مپای، بیاموز ما را تو ای نیک رای. بدو گفت پیمانت خواهم نخست، پس آنگه سخن برگشایم درست. جوان نیک دل گشت و فرمانش کرد، چنانچون بفرمود سوگند خورد. که رازی تو با کس نگویم زبون، ز تو بشنوم هرچی گویی سخن. بدو گفت جز تو کسی کدخدای، چی باید همه با تو اندر سرای؟ چی باید پدر کش پسر چون تو بود، یکی پندت از من بباید شنود. زمانه بدین خواجه سالخورد، همه دیر ماند تو اندر نورد. بگیر این سری مایه درگاه اوی، تو را زیبد اندر جهان جای اوی. گر این گفته ای من تو آری بجای، جهان را تو باشی یکی کدخدای. چو ضحاک بشنید اندیشه کرد، ز خون پدر شد دلش پر ز درد. به ابلیس گفت این سزاوار نیست، دیگر گوی کین از دری کار نیست. بدو گفت اگر بگذری زین سخن، بیتابی ز سوگند و پیمان من. بیماند بگردند سوگند و بند، شوی خوار و مانند پدرت ارجمند. سری مردی تازی بدام آورید، چنان شد که فرمان او برگزید. بپرسید که این چاره با من بگوی، نتابم ز روفی تو من هیچ روی. بدو گفت من چاره سازم تو را، به خورشید سر برافرازم تو را. تو در کار خاموش می باش و بس، نباید مرا یاری از هیچ کس. چنانچون ببایم بسازم تمام، چو تیغی سخن برمکش از نیام. مرام پادشاه را در اندر سرای، یکی بوستان بود بس دلکشای. گرانمایه شبگیر برخاستی، ز بهر پرستیش بیاراستی. سر و تن بشستی نهفته به باغ،
پرستنده با او نبردی چراغ. بران رای واژونه دیوی نژند، یک ژرف چاه بره بر بکند. پس ابلیسی واژونه این ژرف چاه، به خاشاک پوشید و بیسترد راه. شب آمد سوی باغ بنهاد روی، سری تازیان مهتری نامجوی. چو آمد به نزدیکی آن ژرف چاه، یکایک نیگون شد سری بخت شاه. به چاه اندر افتاد و بشکست پست، شد آن نیک دل مردی یزدان پرست. به هر نیک و بد شاهی آزاد مرد، به فرزند بر نازده باد سرد. همه پروریدش به ناز و برنج، بدو بود شاد و بدو داد گنج. چنان بدکنی شوخ فرزند اوی، نجست از ره شرم پیوند اوی. به خونی پدر گشت هم داستان، زیدانا شنیدستم این داستان. که فرزندی بد گر بود نره شیر، به خونی پدر هم نباشد دلیر. مگر در نهانش سخن دیگر است، پژوهنده را راز با مادر است. فرومایه ضحاکی بیدادگر، بدین چاره بگرفت گاهی پدر. به سر برنهاد افسری تازیان، بر ایشان ببخشید سود و زیان. چو ابلیس پیوسته دید آن سخن، یکی بندی دیگر نوافکند بون. بدو گفت گر سوی من تافتی، زگیتی همه کام دیل یافتی. اگر همچنین نیست پیمان کنی، نپیچی ز گفتار و فرمان کنی. جهان سر به سر پادشاهی تو راست، دد و مردم و مرغ و ماهی تو راست. چو این کرده شد ساز دیگر گرفت، یکی چاره کرد از شگفتان شگفت.